با یه تعریف خیلی قشنگ و کامل با از تیم آشنا شدیم. اون تعریف شامل بخش‌های مختلفی بود که ما سعی می‌کنیم دونه به دونه اون بخش‌ها رو باز کنیم و بیشتر در موردش صحبت بکنیم. بذارین یه نگاه دیگه به اون تعریف بکنیم. تیم یه تعداد کوچیکی از آدم‌هاست با مهارت‌های مکمل هم دیگه که به یه دلیل مشترکی اهداف خروجی‌های مشخص و روش انجام اون هم متحدن و هم نسبت بهش پاسخگوان. اولین بخشش که خیلی پایه‌ایه میگه یه تعداد کوچیکی از آدم‌ها. این یعنی چی؟ چرا باید تعداد آدم‌ها توی یه تیم کم باشه؟ بذارین یکم بازی با ریاضی بکنیم. اگر ما 3 نفر آدم داشته باشیم، 3 تا لینک، 3 تا ارتباط بین آدم‌ها بیشتر وجود نداره و ما باید حواسمون به این 3 تا لینک باشه. اگر این آدم‌ها بشن 4 تا، 5 تا و 6 تا، تعداد لینک‌هایی که بین آدم‌ها میتونه وجود داشته باشه میشه 15 تا. و اگه تعداد بیشتر بکنیم آدم‌ها باشن 12 تا میشه 66 تا لینک، یعنی 66 تا ارتباط باید حواسمون جمع باشه که درست باشه، درست برقرار بشه، ارتباط بین آدم‌ها درست باشه و با هم خوب تعامل بکنن. اگر که این عدد بشه 50 تا و بیشتر، یعنی بیش از 1200 تا ارتباط بین آدم‌ها وجود داره. اینو مقایسه کنیم با یه ساختار سازمانی درختی. لینک‌هایی که آدم‌ها اونجا دارن خیلی محدودتر میشه تا یه تیمی که ساختار فلت داره و آدم‌ها با هم دیگه در ارتباطن. یه دلیل خیلی واضحی که به ما کمک میکنه فکر بکنیم چرا باید تیم کوچیک باشن، به خاطر ارتباطات زیادی که بین اعضای تیم باید وجود داشته باشه و خاصیت خود تیم. ما اگر که تعداد آدم‌ها رو زیاد بکنیم تیم از هم میپاشه. هممون اطرافمون این تجربه رو داریم که یه تیمی تعدادش خیلی زیاد شده و به دلیل اینکه این آدم‌ها نتونستن با هم دیگه کار بکنن تیم از بین رفته و از هم پاشیده. حالا اینکه تیم‌ها کوچیک باشن چه خصوصیات دیگه‌ای، چه مزیت‌های دیگه‌ای میتونه برای ما داشته باشه؟ چند تا مزیت اینجا سعی می‌کنیم در موردشون صحبت بکنیم. اولین مزیتی که وجود داره اینه که مشارکت آدم‌ها افزایش پیدا می‌کنه. چطوری؟ آقای مورگان توی فوربس یه مقاله نوشته که چرا تیم‌های کوچیک از تیم‌های بزرگ بهتر کار می‌کنن. دقیقاً چیزی که آدم وقتی رو میخونه بهش متوجه میشه اینه که آدم‌ها رضایت بیشتری دارن و خیلی درگیرترن تو کارشون وقتی تعداد آدم‌ها کوچیک‌تر میشه. این به خاطر اینه که وقتی آدم‌ها توی تیم کوچیک‌تر کار میکنن یه خصوصیتی تو آدم‌ها وجود داره به نام سوشال لوفینگ یا از زیر کار در رفتن اجتماعی. یعنی که آدم‌ها کاراشون رو وقتی که تعدادشون زیاده و چند نفر دارن یک کاری انجام میدن میتونن بگن که فلانی انجام نداد یا فلانی انجام داد. اما وقتی تیم کوچیک باشه آدم‌ها این کار رو انجام نمیدن. یه بررسی دیگه انجام شده تو کشور آمریکا تو سال 2013 که نشون داده که مشارکت تیمایی که کمتر از 10 نفرن یا شرکتایی که کمتر از 10 نفرن امتیازش 42%. و برای تیمایی که مال شرکت‌های بزرگه، یعنی شرکت‌های 100 نفر به بالا 200 نفر به بالا، این عدد در بهترین حالت به 30 رسیده. این دو تا عدد و این دو تا بررسی به ما کمک می‌کنه که یه فکری داشته باشیم وقتی تعداد آدم‌ها زیاد باشه توی تیم قاعدتاً مشارکت اونا توی کارهای تیمی کاهش پیدا می‌کنه. گرچه همین خروجی که مشارکت آدم‌ها تو تیم‌های کوچیک بالاتره خیلی چیز ارزشمندیه و خیلی به ما کمک میکنه برای کارامون، ولی واقعیتش اینه که توی تحلیلی که گالوپ انجام داده دیده که تیمایی که کوچیک‌ترن به نسبت همه اینا و نسبت به تیم‌های بزرگتر، تیم‌ها وقتی کوچیک‌ترن مشتری‌ها ازشون راضی‌ترن، سودآوری تیم بیشتره، کارایی اون تیم بیشتره، مشکلات بهداشت محیط کار یعنی مثلا قطع شدن دست و پا و کار اتفاقی که ممکن تو کارخونه بیفته کمتره و غیبت آدم‌ها هم سر کار کمتره. این دلیلش میتونه این باشه که وقتی تعداد آدم‌ها زیاد میشه تعهد آدم‌ها، این حس تعلق آدم‌ها نسبت به اون کار زیاد میشه. پس اگه ما دنبال تیمی هستیم که نوآور باشه، مشارکت آدم‌ها توش زیاد باشه، باید روی تعداد آدم‌ها خیلی توجه داشته باشه. یه تأثیر دیگه ای که تعداد کم افراد تو تیم میتونه داشته باشه
اینه که ارتباطات این آدما با هم دیگه خیلی قوی تر میشه. توی اسلاید قبل دیدین اون تعداد آدمایی که هرچی که تعداد آدما زیاد میشد تعداد لینک ها خیلی وحشتناک زیاد میشد. اما خیلی واضحه که میتونه به ما کمک بکنه. وقتی تعداد آدما رو محدود کنیم تعداد ارتباطات آدما کم میشه و میتونی کیفیتش رو بیشتر روش تمرکز بذاریم. یا اینکه وقتی تعداد کمتری آدم داری که باشون در ارتباط باشی حتما میتونی تصور بهتری از اون داشته باشی، درک بهتری به اون داشته باشی و ارتباط قوی‌تری هم با اون داشته باشی. اگه بخواید یه مثال روزمره برای زندگیمون رو در نظر بگیریم، شما فرض کنید بخواید با تمام دوستا و همکلاسی‌های دبیرستانتون دوست باشین. هم چیز غیر ممکنه. همه ما با بهترین دوستای دوران دبیرستان و دانشگاه و مدرسه‌مون در ارتباطیم. مسئله‌ای که پیش میاد وقتی ما دنبال ارتباط با یه تعداد زیادی از آدم‌ها هستیم اینه که وقتی تعداد زیادی آدم ما باشون در ارتباطیم، اینکه هر کسی مسئولیتش چیه و چجوری ما میتونیم کارمون رو طوری انجام بدیم که مکمل کارمون باشه رو از دست میدیم. فرض کنیم ما بخوایم 20 نفر 30 نفر رو بدونیم که چجوری دارن کار میکنن، مسئولیتشون چیه، ما چجوری کارمون رو انجام بدیم که به اونا کمک بکنه. یه استاد روانشناسی دانشگاه هاروارد به نام آقای هکمن یه نظریه داره به نام لینک منیجمنت. میگه که آدما وقتی که دارن کار میکنن تو محیط کار، لینک هایی که با بقیه برقرار میکنن رو باید بتونن مدیریت بکنن. وقتی میتونن این لینک ها رو مدیریت بکنن باعث رشدشون میشه و اگه تعداد لینک ها توی شرکتی بالا بره، اتفاقی که میفته اینه که تو اون شرکت وقت همه آدما تلف میشه برای اینکه فقط با هم دیگه ارتباط داشته باشن. فکر میکنم ما هممون تجربه این که یه تیمی اینقدر بزرگ بشه که جلساتش اینقدر وقتگیر بشه و بیفایده بشه و ارتباطات آدما بینش همش در حال نامه زدن و زنگ زدن بین و زنگ زدن، هممون با سازمان‌های مواجه شدیم که به این اتفاق افتادن، خاصیت تیمیشون از بین رفته و نوآوریشون رو از دست دادن. یه نکته‌ای هم که کوچیک نگه داشتن تیم توی کار تیمی اهمیت داره اینه که ما بتونیم ارتباطات تیم رو مدیریت بکنیم تا ارتباطات قوی‌تری داشته باشیم. خب مزیت بعدی که تیم کوچیک میتونه برای ما داشته باشه اینه که نوآوری توی تیم کوچیک میتونه بیشتر باشه. ولی چرا؟ ما یه پدیده‌ای داریم به نام گروپ تینک یا تفکر فکر کردن تیمی. این یه پدیده‌ایه که خب خوبه آدم تو جمع فکر کنه، جمع تصمیم بگیره، ولی اینکه فکر رو تیم انجام بده و همه کارا درگیر تیم باشه و هر حرفی تیم بزنه، اتفاقی که داخلش میفته اینه که آدم‌ها خودشون ابزار کارشون رو از دست میدن و نمیتونن کارشون رو جلو ببرن و همه چیز منتظر این میشه که جلسه بذاریم، فکر کنیم، ببینیم گروه چی میگه، ببینیم جمع چی میگه. اما چجوری یه تیم کوچیک میتونه جلوی اینو بگیره؟ اتفاقی که میفته اینه که وقتی ما یه تیم کوچیک داریم، آقای نیل کریستی اومده اینو بررسی کرده و دیده تو تیم‌های کوچیک آدما چون تعداد کمه، ارتباطاتشون کمه، ارتباطات میتونه دوستانه تر باشه، چالش پذیرترن و حرفاشون رو رک‌تر با هم دیگه میزنن و وقتی یه چیزی تو جمع مطرح میشه که خیلی خوب نیست، همه ساکت نمیشن به خاطر اینکه جمع داره یه حرفی میزنه. و اتفاقی که میفته در نهایت اینه که تو جمع‌های کوچیک‌تر، توی تیم‌های کوچیک‌تر، همه آدما میان نقد میکنن، نظرشون رو میگن و جلوی فرآیندهای اشتباه و ناکارآمد تصمیم گیری تیمی رو میگیرن. و این فقط وقتی اتفاق میفته که توی تیم ارتباطات بیشتره. این ارتباط خیلی مستقیمی هم با یه خصوصیت دیگه کوچیک بودن تیم‌ها داره و اونم اینه که جلساتی که برگزار میشه تاثیرگذارترن. همه ما تجربه شرکت توی جلسه 30-40 نفر داریم که هممون خوابمون برده. وقتی تیم کوچیک‌تر میشه و جلسات خیلی کوچیک‌تر برگزار میشه با آدمایی که بهشون مربوط قضیه، همه آدم‌ها یه صحبتی میکنن، حرفای درست در مورد زده میشه و اینکه به یکی بشینه کنار و همرنگ جماعت بشه به این میره. آدم‌ها سعی میکنن تو جمع کوچیک‌تر حرفشون رو بزنن و خودشون رو بیشتر تاثیرگذار توی اون جمع حس میکنن.
یه اتفاق دیگه هم که میفته، شما فرض کنید از یه جمعیت 40 نفره بخواید یه تصمیمی یا یه جلسه برگزار کنید برای 4 نفر آدمی که مربوط به اونن. 36 نفر بقیه فکر میکنن که مربوط نیست قضیه بهشون و شما 36 نفری دارین که حس میکنن درگیر نشدن تو قضیه، ولی 4 نفر که دارین که درگیر میکنن. اما اگر تیم کوچیک باشه، اگر فرض بکنین 2 نفرشون هم تو اون جلسه حضور نداشته باشن، شما 2 نفر داری که درگیر نبودن تو اون صحبت و اون 4 نفر میتونن با صحبت باشون اونا رو قانع بکنن و 4 نفر دارین که خودشون تو اون جلسه بودن و جلسه نتیجه داشته و اتفاق افتاده. بالاخره ما تو همه جلسه نمیتونیم همه آدما رو درگیر بکنیم، ولی اتفاقی که میفته اینه که وقتی تعداد کل آدمامون کوچیک‌تر باشه، در نهایت جلساتمون میتونه تاثیرگذارتر باشه. در نهایت نکته‌ای که در مورد تیمای کوچیک وجود داره اینه که وقتی تعداد تیم کمه، آدما حس میکنن که پشتیبانی بیشتری از بقیه افراد تیم میگیرن. خانم مولر که خودش روانشناسه و استاد مدیریته، یه ترمی رو تعریف کرده به نام ریلیشنال لاس، یعنی افت ارتباطی، و در مورد این صحبت میکنه که چرا آدما تو تیمای بزرگتر عملکرد پایین‌تری دارن. دلیلش اینه که آدما وقتی توی تیم بزرگ کار میکنن حس میکنن که پشتیبانی کمتری، دوستای کمتری، آدمایی که پشتشون باشن کمتری توی اون تیم دارن یا درصدش کمتره. نهایتا فکر میکنن از 30 نفر 3 نفر پشتشونن، ولی وقتی تیم کوچیک‌تر باشه فکر میکنن از 6 نفر 3 نفر پشتشونن و این باعث میشه که افت کارشون کمتر باشه. و این ریلیشنال لاس یا افت ارتباطی فقط این نیست که آدم اینو از اطرافیانش یا همکارای خودش حس بکنه. بعضی موقع خیلی ساده ممکنه از طرف مدیر به خود اون کارمند باشه. هرچی که تعداد افراد تیم بزرگتر بشه، تعداد خرد شدن تسکا و وظایف آدم‌ها بیشتر بشه، این که آدم حس بکنه که پشتیبانی کمتری میتونه از افراد اطرافش بگیره بیشتر میشه. تمام این صحبتایی که کردیم و این موضوعاتی که نشون دادیم که اگر تیم کوچیک باشه چه اتفاقاتی داخلش میفته و تجربه‌ای که آدم میتونه روی اینترنت بخونه یا تو کتابا بخونه از شرکت‌های بزرگ، نشون میده که اگه بخوایم کارهای نوآورانه بکنیم، آدم‌ها رو درگیر کنیم، رو آدم‌ها سرمایه‌گذاری کنیم و تیم داشته باشیم و یه تعریف درستی از تیم داشته باشیم، باید توجه بکنیم که تعداد آدم‌های تیم محدوده و کوچیکه. این آقا رو میشناسین؟ این آقا جف بیزوس، مدیر عامل شرکت آمازونه که خیلی بزرگه، از آمازون وب سرویسز تا فروش اینترنتی و خیلی کارهای مختلفی کرده تو دنیا. به عنوان یه آدم فوق‌العاده نوآور میشناسنش. یه صحبتی داره در مورد تیم‌ها که خیلی پرتکراره. این میگه که اگه که شما نمیتونین یه تیم رو با 2 تا پیتزا سیر کنین، اون خیلی بزرگه و این قانون تو تمام شرکت 30-40 هزار نفره آمازون صادقه. یعنی هیچ تیمی اینا ندارن که 10-12 نفر نهایتاً بیشتر باشه رو موضوعات مختلفی که توی آمازون به این بزرگی وجود داره. از این تجربه اگر که روی اینترنت سرچ بکنید، تعداد زیادی وجود داره کارآفرینای موفقی که همشون در مورد این صحبت میکنن که تعداد آدمای تیم رو باید محدود نگه داریم و خیلی بزرگ نشه.